میخوام دیگران خواستم کاری هم نمیشه اول نشون بدم و اون اشاره بعد هم این تا مرد شاهداری که من خودم بودش کاری یاداری من میشنم نه ترقی و اصلا قاعده اینه عايزة يشوف كفتة وهو سقط بیا اینو بگیر امسال من چند ساله که سال قبلم قرار بود مشرف بشم این قصه بیماری شد و وضع دیگری شد و دو سال قبلش به ما سر از کربلا در آوردیم و اینجوری چند سال هست من در حال بیام تا سالها قبل مشرف بودم و امشب خیلی همین الان که اومدم واقعا دارم سوخت